بچه ها میخوام یه سی بهتون نشون بدم ببینید دوباره با چی روبرو شدم. ای خدا این پدر منو در آورد. هر موقع میام این رو ماشین من خوابه. هی پیشی کوچیلی وی نمیخوای بری؟ چه خمیازه جان، سر نخوری بیفتی. بابا ما میخوایم بریم سر کار. بلند شو پیشی کوچولو، بلند شو. حالا واسه من نگاه کن بابا، بلند شو خمیازه نکش. تازه داره میره بالاتر. برو رو شیشه بخواب. ای خدا چیکارت کنم؟ با خودم ببرم؟ الو هی با خودم ببرمت؟ بابا بلند شو میخوایم بریم سر کار، دیر شده. جان مادرت بلند شو. فقط قفلی زدی رو ماشینای ما. تازه دوم تکون میده. یعنی اذیتم نکن. بابا بیا برو روی یکی ماشین بخواب یه ذره. من میخوام برم اوه بابا من برم سر کار. نمیخوای بلند شی؟ با خودم ببرمت؟ بچه ها همه مراقب این حیوونا باشید، زمستون مخصوصا. باشه بخواب، اب نداره بخواب.